गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकलिया बेवफा तू अखा किसे होर नाल लाइया गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकलिया बेवफा तू अखा किसे होर नाल लाइया सदा मैं मने तू मेरा ते मैं तेरे हुन दस मैं किवे वंडा अपनी जिंद जानिया यार बेवफा ते मेरा रब ही गवाह यार बेवफा ते मेरा रब ही गवाह सोने रब दे अगे देवा देवा मैं दुहाइया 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 देवा मैं दुहाइया تو تمام خوشحالی تو فدای آبرو و احترامی میکنی که حتی بهت داده نشده. این برای تو چه فایده ای داره؟ فایده، ضرر، حساب، کتاب. من همه رو از زندگی انداختم بیرون. همینطورم منو. آخه چرا داری به خاطر یه شخصی که خودخواه و ظالمه اینقدر داری خودتو اذیت میکنی؟ به خاطر اون نه، بلکه به خاطر احترام و آبروی پدر و مادرم و ثابت کردن نجابت خودم هنوز زنده. من میدونم که نمیتونم درد تو کم کنم و نمیتونم قول بدم که خوشحالی تو دوباره بهت برگردونم. اما اگه ویزام اومد بهت قول میدم که تو رو از این جهنم نجات بدم و ببرم جایی که بهشت باشه. من همچین بهشتی رو نمیخوام. بهشتی که به خاطرش اسم پدر و مادرم لکه‌دار و بدنام بشه. من مال شاهمیر بودم، همیشه هم مال شاهمیر میمونم. تو بیدار شدی؟ آره، ساعت بیدارم کرد. حال مامانی چطوره؟ خوبه، ازم ناراحت بود. رفتم از دلش در. چی شده؟ چه اتفاق افتاده؟ نمرده باشه. آب بیارین، آب بیارین. وای خدای من. ببین نبض داره. ای بابا. خضر، لطفاً آب بیاری. خضر، خضر، یکی آب بیاره. خضر، چی شده؟ خوبی؟ پاشو آب بیاری. خضر، چشماتو باز کن. خوبی؟
من در عجبم تو کدوم خونه این همه ظلم میشه که تو خونه شما به دختر من شده ها؟ ببخشید پسر من 2 زن داره ولی محاله در حق یکی از اونا بی انصافی بکنه. با هر 2تاشون یکسان رفتار میکنه و بهشون حقوق مساوی میده. از ناراحتی زیاد بچهش سقط شد. الان خیلی دل نازک شده. پسر منم هر دفعه میره و با محبت رازیش میکنه ولی از اون مردایی نیست که زنشو کتک بزنه و بعد به مامانش بگه برو عروستو بیار خونه. اصلا. ببین خواهر، تو هر خونه ای از این مسائل هست. زن و شوهر با هم جر و بحث و دعوا میکنن ولی نمیشه که از خونه قهر کنه بذاره بره. قربون دهنت، ولی این حرفا رو برید به پسرتون یاد بدین. چرا برای ما سخنرانی میکنین؟ من که تمام تلاشمو کردم که پسرمو آروم کنم. ولی اول که خودت پرش کردی. ببین خواهر، اگه گوش پسرتو پر کنی خب معلومه اینجوری میشه. مادرها اگه بخوان خوب میتونن زندگی پسرشونو شیرین کنن، چون که بلدن پسرشونو چجوری باید کنترلش بکنن. یه بار روشنش میکنن، یه بار خاموش. حالا اگه تو هی زیر گوش پسرت از عروست بدگویی کنی خب اونم عصبی میشه. راستش براتون سوء تفاهم پیش اومده. وقتی مرد عصبانی میشه وظیفه زن اینه که سکوت کنه. ولی هنوز ساکت نموند و تو روی شوهرش زبون درازی کرد. من که سعی کردم 2تاشونو آروم کنم. ولی سر صبحی وقتی دخترتون آبده واسه دعوا اومد، خب مشخصه اونم مرده، خونش به جوش میاد مگه نه؟ تو چی میخوای بگی ها؟ ما داریم دروغ میگیم آره؟ پسر تو بیگناهه. نکنه میخوای پسر دخترمون رو مثل لباس بشوره و بندازه کنار و ما ساکت بمونیم؟ هیچی هم نگیم؟ مگه بی صاحبه هان؟ مگه کس و کار نداره؟ ما به چه بدبختی جلوی شاهمی رو گرفتیم وگرنه میومد حسابشو میذاش کف دستش. شاه نوازم به من گفت مامان تکلیفتو روشن کن، برو خواهر دردونمون رو برگردون خونه. خواهر مگه اینجوری میشه زندگی کرد؟ چرا پسرت خودش نیومده دنبال زنش؟ اون الان ناراحته. من اومدم حنا رو با خودم ببرم. وقتی برگرده اونم راضی میشه. بفرمایید. قربون خدا بشم. نگاه کنید دخترا، اینم از مادر فراری داماد عزیزمون. یعنی چی؟ یعنی اینکه خواهر ما از یه خانواده نجیب هستیم. تو فامیل ما پدر و مادر همه کاره هستن. دختر و پسر با اجازه اونا ازدواج میکنن. چرا؟ برای اینکه نسل بعدی بهمون احترام بذارن. اما شما هر کاری دلتون خواست کردین و حالا پسرتون رو ببینین. آبروی دختر یه خانواده نجیب و خوب و با خاک یکسان کرده. منظورتون چیه؟ مگه ازدواج با عشق جرمه؟ ببین خواهر، خانواده شوهرم با عزت و احترام منو عروس کردن. اگه یه جر و بحثی میشه معنیش این نیست که کلن رابطه ها قطع بشه. دختر شما وقتی شنید من با عشق ازدواج کردم انگار براش سوء تفاهم پیش اومده. شورشو در آوردین. نمیدونم چی شد گیر شماها افتادیم. والا مردم میگفتن که از اینا دختر نگیرینا، ولی ما بیچاره‌ها خیلی ساده بودیم. پسرم راست میگفت، یه چیزی میدونست، نباید میومدم اینجا. برو خانم برو. واقعا پیش خودت چی فکر کردی؟ به پسرت بگو اگه زنشو میخواد خودش بیاد اینجا. اون دیگه نمیاد. مگه پسر یه مادر فراری نیست؟ پس واسه دخترتون یه شوهر نجیب پیدا کنید. پسر منو که قبول ندارین، دیگه حرفی نمیمونه. بفرمایید از خونه ما برید بیرون. من خواهرمو با جادوگری مثل تو جایی نمیفرستم. واقعا که اشتباه از ما بود که با شما وصلت کردیم. چقدر مردم بهم گفتن این کارو نکن پشیمون میشی، ولی من احمق به حرفشون گوش ندادم. همون مردم داستانای شما رو هم برامون گفتن خانم. ما از همه چی خبر داریم. بله. آره برین، من که بی صاحب نیستم. شرافتم خوب چیزیه، البته اگه بعضیا داشته باشن. خزر چی شده؟ خوبی؟ آب بیاریم. خزر چه فایده ای داره الان نگران من باشه؟ من باید خودم پاپس بکشم. اون شوهر داره. بهتره که بی سر و صدا از زندگیش برم بیرون.
به خاطر من نگران شده بود. هر وقت چشامو باز می کردم می دیدم که چقدر ناراحته و نگرانه. تو بودی؟ خبر میدادی داداش. باشه تو بشین. گوشیت خاموشه یا حواست هست؟ نگرانت شدم اومدم ببینم چه خبر شده. داداش عصر یه خورده حالم بد بود. گوشیمم حتما شارژ نداشته. رفته بودم بیمارستان واسه تسریم. وقتی که از اونجا برگشتم یادم نبود که گوشیمو شارژ کنم. پس به درد عشق گرفتار شدی. دوباره عاشق شدی. این حرفا رو ول کن داداش، خیلی حالم بده. من که اصلا نمیفهمم خواهران با این سر و زبون زندگیشون چجوری سر و سامون گرفته. خدا کنه همیشه همینطوری باشه. ولی اما آخه چطوری؟ وقتی اونا باهات حرف نمیزنن چرا نشسته بودی پیششون؟ خوبه یادت اومد منم هستم. وگرنه تا پات میرسه خونه دنبال آزرایی. بدو میری توی اتاقش. خاطرات قدیمی یادت افتاده؟ یواشکی میرفتی دیدنش؟ وقتی هنوز به این چیزا فکر میکنی پس من چرا اینجام؟ وقتی اونو فراموش نکردی پس چرا با من ازدواج کردی؟ اشتباه کردم. واقعیت اینه که مونا این روزا فکر میکنم خیلی اشتباه کردم. مردم چرا ازدواج میکنن؟ منم واسه بچه، واسه خوشحالی، واسه آرامش ازدواج کردم. ولی اگه میدونستم که بعدش تو تبدیل به جاسوس هم میشی هرگز این کارو نمیکردم. اگه میدونستم که شب و روز دنبالم راه میافتی این کارو نمیکردم. یه چیزی آویزه گوشت کن. من اونو دوست دارم، دوست داشتم و دوست خواهم داشت. این حرفو خیلی خوب به یاد داشته باش. به نفعت. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این چه ورزشه؟ من اصلا نمیتونم رو زمین بخوابم. ببینم تو چرا امشب اینجا موندی؟ چرا نرفتی خونت؟ به فکر پسرت هم نیستی نه؟ چی کار میکردم؟ به خاطر توی که من الان تو این وضعیتم خانوم. ستار پیام داد که نمیتونم بیام، دیر شده، همونجا بمون. منم علاقه ندارم به جای خونه و اتاق خودم تو اتاق کوفتی تو بمونم. میگم آبجیا بده. داداش ستار این روزا خیلی سر شلوغه ها. پای زن دیگه‌ای در میون نباشه. به خدا شانس آورده یکی مثل منو پیدا کرده. مگه دخترها دیوونن که به همچین آدمی رو بدن؟
ولی دخترم انقدر خوشبین نباش که یه روز تعجب نکنی مثل آزرا. مامان جان، شاه میره مدیر بانک و با سواد و تحصیل کرده کجا؟ ستاره دیپلم گرفته کجا؟ ولی درآمدش خوبه. مغازش همیشه پرفروشه. واسه هر زنی میتونه یه زندگی راحت فراهم کنه. اونم با اون ریخت و قیافه. دخترم ناراحت نشیا، ولی من اونو به خاطر قیافه زشتش برات انتخاب کردم. آره مرد باید زشت باشه که قدر زن خوشگلشو بفهمه، ولی بازم باید حواست باشه. بالاخره مرد دیگه. ای بابا، اگه باید حواسم به همچی مردی باشه، پس چرا با یکی بهتر از این ازدواج نکردم؟ راستی مامان، این خاله چرا تا الان نیومده دنبالم؟ فعلا که داره اشکای مادرشو پاک میکنه، ولی 2 روز دیگه عقلش برمیگرده سر جاش. آره، اونا فکر کردن چون برادر ما زن دوم گرفته ما هم کوتاه میاییم. میگم آبده، تو یادته چطور مادر شوهرت مجبور شده بود بیفته جلوی پام؟ آره. دخترها اگه تو خونه خودشون خوب زندگی کنن، باید خونه شوهرم خوب زندگی کنن. آره، باید بهش احترام بذارن، وگرنه خونه باباشون میموندن. بهتر از اونجاست که. آره به خدا. مامان حالش خوبه؟ برگشته خونه یا هنوز بیمارستانه؟ خدا را شکر الان بهتره. تو نگران نباش. همونطور که مواظب مامانم هستم، مواظب خالم هستم. تو به هیچی فکر نکنی ها. مراقب همسایه‌هات باش. حالتو از اینی که هست بدتر نکن. داداش چرا عصبانی میشی؟ حالا اتفاقیه که افتاده دیگه. من که گفتم نکن. خودت کم قصه داری؟ قصه بقیه رو میخوری؟ این آتیش رو تو دلت خاموش کن. این آتیش خودش نمیخواد خاموش بشه. یعنی چی؟ یعنی اینکه دیشب خیلی با هم سرد رفتار کرد، ولی صبح وقتی که بیهوش شدم خیلی نگران شده بود. باید بودی و میدیدیش. من هیچ علاقه‌ای به دیدنش ندارم. باید خدا رو شکر کنی که شوهرش با اینکه دیدتون هیچ کاری باهات نداشت. داداش چرا آخه هم خودتو هم اونو تو درد سر میندازی؟ تو زندگیم این اولین باره که همچین حس خوبی رو تجربه میکنم، وگرنه خیلی ساله که فراموش کرده بودم که حس خوب چجوریه. حالا بهم بگو ویزام کی درست میشه؟ اصلا نمیدونم پاسپورتم داره یا نه. دیوونه شدی؟ تو اول ببین ویزای خودت درست میشه یا نه. رویا پردازی نکن. یعنی تو رویام نمیتونم ببینم؟ مامان بیدار شو. مامان چی شده؟ مامان باشو، باید بریم بیمارستان. چی؟ بیمارستان؟ اما دکتر که گفته بود هفته بعد. ولی داره زودتر میاد، باید بریم. تو دراز بکش. باید به ستار زنگ بزنم، نمیدونم کدوم گوریه. جواب نمیده. به درک که جواب نمیده بابا. هنا پاشو برو به داداشت بگو حال خواهرت خوب نیست. عجب بدبختی دارم و تو این خونم راحتمون نمیذارن. یادت باشه با این تنبلی و قلبازی زن زندگی نمیشی. اول به اون برسین که اونجا دراز افتاده. خیلی خودخواهه مامانی، خیلی خودخواهه. بس دیگه الان وقت دعوا نیست. تو یکی بتمرک. وای مامان، تا دیگه که باش حرف نمیزدی الان صداشم میکنی. این درد داره. اون شوهر احمقش جواب نمیده. دختر ما هم اینجوری ول کنم؟ وراجی میکنه. جواب بده ستار، جواب بده گوشیو. الو، کدوم گوری هستی؟ چی؟ انقدر وقت پیدا نکردی که شب بیایی دنبالم؟
حالا پاشو بیا بیمارستان. آره وقتشه که برم. همه وسایل بچه بالای کمده. زود برو و بیارشون. دیر نکن، زود بیا. آره زود بیا. مامان مردم. نمیدونم این ستار کدوم گوریه. گوشیشم جواب نمیده. نمیدونم میاد یا نه. پس شاهمیر تو ببرش. منم همینو میگم. فکر نمی کنم اون برسه. اگه اومد بهش میگن مستقیم میاد بیمارستان دیگه. بریم دخترم بریم، دیر نکنی. پاشو پاشو بیا. من میگیرمش. بیا احتیاط کن نیفتی دخترم. چرا تبم پایین نمیاد؟ هر چه زودتر باید عملشون کنیم. شما برین داروها رو بگیرین. آی دخترم که حالش خوبه نه؟ شما فقط این داروها رو زودتر بیارین. آی بفرما. حاج آقا تازه تشریف آوردن. کجا بودی؟ مگه نمیدونستی زایمان زنت نزدیکه؟ اینو بگیریم. ببین چطوری ریخته داخل کیسه آورده. نشین این داروها رو زودتر بیار، میخوان عملش کنن. زود باش، بعدن حساب کتاب میکنیم. زودتر برو، زود برگردی یا مامان من میرم دیگه. دیر شده، دوباره برمیگردم. آره برو پسرم، برو مامان خواهراتو اینجا تنها بذار. برو به زندگی جدیدت برس. دنیا به آخر نرسیده. بار اول نیست که یه بچه میخواد متولد بشه. منم تو زایمان مونا خودم تنها بودم با وجود همتون. مراقب خودتون باشید. داری با بچه من چی کار میکنی؟ چطور جرأت کردی به بچه من دست بزنی؟ فقط داشتم نوازشش میکردم. داری دروغ میگی. تو نوازشش کردی و منم دیدم. تو داشتی خفش میکردی که من رسیدم. الان نشونت میدم. شاهمیر بیا اینجا ببین آزرا چی کار میکنه. خفش میکردم. چی شده؟ شاهمیر ببین داره با بچم چی کار میکنه. داشت بچه‌مو خفه میکرد. باور کن وقتی من اومدم ولش کرد. وگرنه بچم خدا رو شکر که من رسیدم. وگرنه نمیدونم این زنی که عقده چه بلایی سر بچم میآورد. شاهمیر باور کن که من
فقط داشتم نگاش میکردم، نازش میکردم. من مثل گل خوشبو بود. من هیچ وقت اونو خفه نمیکنم. نه شاهمیر، داره دروغ میگه. دستش کنار گردن سعد بود. ساکت شو. ساکت بشم؟ این میخواد بچه‌مو بکشه بعد من ساکت بمونم؟ آره ساکت بمون، چون من خوب میدونم که اون هر کاری هم بکنه ولی به تو یا سعد هیچ آسیبی نمیرسونه. تو داری ازش دفاع میکنی؟ دفاع نمیکنم، واقعیتو میگم. تو هم خیلی خوب میدونی بالاخره دوست بچگیشی. اون هیچی ازت نمیگیره، حتی چیزی رو که ازش گرفتی نمیخواد پس بگیره. واقعا که مثل بی کس و کارا شدین. هیچکی سراغتون رو نمیگیره. شاهمیر که میگه کارم تموم شد میام. خانواده شوهرت که اصلا پیداشون نیست. آقا ستارم که تا حالا بر نگشته. آره نمیدونیم کجاست. نکنه واقعا اتفاقی واسش افتاده باشه. از صبح تا حالا رفته دنبال داروهاش، با اینکه میدونست باید زود عمل بشه. نمیدونم تو کله این مرد چی میگذره. نکنه دلش میخواد خدایی نکرده دخترم بمیره. مامان جان نگران نباش، بذارین ستار بیاد یه جوری به حسابش برسم که یادش نره. آفرین آقا آفرین. سر صبح رفتی دنبال دارو، الان برگشتی. نمیدونستی که باید عمل بشه؟ شایدم فکر کردی داروها رو دیر بیاری دخترم میمیره. اینم از داروها آوردم. ببینم آبده، این شوهرت عقلشو از دست نداده؟ هی آقا، سر صبح فرستادم دنبال دارو، الان 7 ساعته که از عمل گذشته. ستار معلومه کجا بودی تا الان؟ ها؟ خوب میدونستی این عمل اورژانسیه، بعد الان اومدی؟ ببینم سرت کجا گرم بود. نه حتما دلش میخواسته که دختر من انقدر درد بکشه که زودتر بمیره. دختر من با هم میاد. به مادر زنت اصلا احترام نمیذاری نه؟ من لطف کردم و دخترم رو بهت دادم، الان حتی جوابمو نمیدی؟ مامانم با تو داره حرف میزنه ستار، جواب بده. من با دختر عمم ریحانه ازدواج کردم. چی؟ چی گفتی؟ مزخرف نگو ستار، تو میفهمی چی میگی؟ با من درست حرف بزن. زن دومم در نهایت احترام با هم حرف میزن. واسه همین تحمل بی احترامی رو ندارم. خودتو چی فرض کردی؟ فکر کردی میذارم سر دخترم هوا بیاری یه بلایی سرت بیارم که نه؟ چرا؟ مگه سر عروستون هوا اومد چی کار کردی؟ اون که پسر خودتون بود، من که پسر غریبم. با من چی کار میتونین بکنین؟ خفه شو. اون شوهر عروسمه ولی تو شوهر دخترمی، با همین دستام میکشمت. یکم دیر کردیم. اینو که من خیلی وقت نمیخوام طلاق بدم، فقط منتظر بودم بچه به دنیا بیاد. حالا میتونم به راحتی طلاقش بدم. من تو رو طلاق میدم. من تو رو طلاق میدم. من تو رو طلاق میدم. مامان چی داری میگی؟ زن بدزبونی مثل اینو دیر یا زود طلاق میدم. آها، به فکر خرجی بچه ها نباش. هر ماه سر موعد برات میفرستم. هر هفته یک بار با خودم میبرمش. راه باز میکنی؟
چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ ما اومده بودیم تبریک بگیم. چی شده؟ بچه حالش خوبه؟ خواهرت بیوه شد 100 سال طلاقش داد. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خودت میدونی که چند روزه یه لحظه داداش. الو شاهمیر، حالم اصلا خوب نیست. از دیروز تب دارم. همه داروامم تموم شدن. میشه لطفاً برام قرص تبر بیاری؟ یه لیوان آبم برام بیار. من شاهمیر نیستم، خضر هستم. ولی من آزرا هستم. لطفاً برام آب بیار. باشه حتما. ببین یه کاری میکنم. دارو و آبو برات میذارم بالای دیوار که خودت برداری. من نمیتونم بلند شم. اگه خودت نمیای مونا رو بفرست، ولی لطفاً برام آب بیار. من اصلا حالم خوب نیست. شاهمیر لطفاً. برای آگاهی از بخش روزانه سریال ها کانال دیدی تیوی را سابسکرایب کنید. خدا بهشون نشون داد تا بچهش به دنیا اومد مهر طلاق خورد روی پیشونیش. الان کجای این اتفاق خوشحالی داره؟ چرا؟ حقشون نبود که اینجوری مجازات بشن؟ کی به شما حق قضاوت داده؟ اگه از اینجا رفتم توی یه جای قشنگ توی دل طبیعت خونه میگیرم. هرچی که میخواد بشه، ولی آزرا رو راضی میکنم که با من بیاد. یه همچین آدمی رو از دست میدی؟ اینا به جز غم و غصه و تنهایی هیچی بهت ندادن. من شاهمیر رو طلاق میدم. गवाह से यार तू मेरे इश्क दा लिख लिया बेवफा तू अखा किसे होर नाल लाया गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकलिया बेवफा तू अखा किसे होर नाल लाइया सदा मैं मने तू मेरा ते मैं तेरे यार होने दस मैं कि वे वंडा अपनी जिंद जानिया यार बेवफा ते मेरा रब ही गवाह यार बेवफा ते मेरा रब ही गवाह सुने रब दे के दे